سلام، پنجشنبه تو بخیر. داریم میریم دریا. ساعت الان 3:30. بریم که به طولو برسیم. اومدیم یه آب بگیریم، بعد بریم به سمت ساحل. هنوز انتخاب نکردیم کجا میخوایم بریم و هوا تاریک. شما ببینید نشونتون بدم. اینقدر که ما زود حرکت کردیم اصلا هوا روشن نشده بود هنوز. تصمیم گرفتیم بریم یکم خرید کنیم و برگردیم. هوا عالی بود، خیلی خنک بود. از اونجایی که من از دریا خیلی میترسم تصمیم گرفتم با ترسم مقابله کنم و امروز رو برم تو دریا. اما خیلی موج بود، هی باعث میشد ترسم بیشتر بشه. دریا خیلی میترسم و فوبیای دریا دارم. در همین حد اوکیم. لباسمون عوض کردیم بریم خونه. قشنگ از چشام معلومه چقدر خستم و خوابم میاد. ساعت 8:30. من همون رفتم، بعدش خوابیدم تا ساعت 3:30. بعد بیدار شدم، یه دفعه یادم اومد ساعت 4 مشاوره دارم. بعد مشاوره داشتم از ساعت 4 تا 4:45. بعد از اونم که دیگه تازه نهار خوردم و بعدش دیگه یه سری کارامو انجام دادم و الان دیگه که ساعت 8:30 یه سر گفتم برم بیرون، یه حال هوایی عوض کنم. تابستون بعدش اینه که از بس گرمه آدم اصلا دوست نداره بره بیرون. وقتی هم نمیری بیرون که افسردگی طور میگیری. برای همین گفتم یه سر برم بیرون، شما رو هم ببرم. به هم زنگ دادن و گفتن نوبت لیزر دارن. من کار لیزرم تموم شد. اینقدر راننده دیر، یعنی آروم میومد، دیرم شد واسه اینجا و دیگه هولی سریع رفتم و کارم انجام دادم. نشد براتون فیلم بگیرم. عکاسم که همون که دوستم بهم پیام داد انشالله قرار شد بر فردا بریم اون پروژه‌ای که 2 هفته پیش قرار بود انجام بدیم رو انجام بدیم. سلام، روزتون بخیر. ساعت 3 ظهره و من قبلش داشتم خودم آماده می‌کردم، وسایلم آماده می‌کردم برای عکاسی امروز و به پوستم رسیدم که میکاپ روش خوب بشینه چون پوستم یه ذره دیدرات است و اینکه الان باید میکاپ انجام بدم، بعدش سری لباسم اتو بزنم و بعد بریم به سمت لوکیشن عکاسی که کافه رستوران ایتالیاییه. بعد اینکه من یک بار کلا رفتم اونجا و یه پاستا خوردم و بعدش مسموم شدم و بیمارستانی شدم چون فهمیدم تو پاستاشون سیر ریخته بودن. اصلا بوی سیر میومد، قشنگ خیلی سیر ریخته بودن و بعد فهمیدم که به سیر حساسیت دارم و تنها خاطره‌ای که با اونجا دارم اینه. ولی خب چون لوکیشنشون تقریبا خوبه میخوایم بریم اونجا عکاسی کنیم.
یه نکته میکاپی بهتون بگم. قبل از اینکه ریملتون رو بزنید یه دونه ریمل خالی یا یه دونه این براشا دوربین بیار اینا داشته باشین. موجهاتون رو شونه کنید اول قبل از اینکه ریمل بزنید و مرتب شونه بزنید. برای وقتایی که میخواین خیلی مشخص باشه 2 دور ریمل بزنید، قشنگ حالت میگیره. من میکاپم تموم شد. مهارت خاصی تو میکاپ ندارم و حتما باید کلاس برم، اصلا بلد نیستم. در همین حد که کارم را بیفته. جای جوشانم که معلوم یادم رفت کانسیلر بزنم، الان یادم اومد. خب تا جایی که میتونستم کانسیلر رو زدم، نمیدونم دیگه پوشون یا نه. برام که آماده‌شم که خیلی دیره. لباسی که میخوام بپوشم اینو میخوام بپوشم که شلوارش تقریبا رنگ قهوه‌ای طوره. اینا رو میخوام بپوشم و کیفم رو نمیدونم چی انتخاب کنم. بریم که آماده شیم. خب اینطور و گرهای پاپیون. اینطوری من آماده شدم. اسمم گرفتم، برای همین عجله دارم. این استایل نشونتون میدم. الان برم همش این ور نگاه میکنم. من عذرخواهی میکنم. میرم اونجا که رسیدم استایل من حالا بهتون نشون میدم. اینو خودم ریختم. کلاس رفتم و چیزی ساده اینطوری رو گفتم خودم بدوزم. اینو خیلی دوستش دارم چون خودم دوختم. بریم که ماشینم داره فعلا. نشستم و منتظر دوستم که عکاسه موندم. شاید باورتون نشه من نشسته بودم و داشتم منو رو میدیدم و یک دفعه برق رفت. باورتون میشه؟ من نمیدونم چرا از وقت تصمیم گرفتم ولاگ بگیرم هر جا میرم برقا میره. عکس و فیلمامو گرفتم، تولید محتوامو کردم، خیلی خوشگل شده. شما میتونید از پیج اینستاگرامم ببینید. سلام، امروز دوشنبه است و قراره که با دوستم بریم بازار. زنگ زدم الان حرکت کرده و من ماشین اومده دنبالم. میخواستم برم یه سری چیزها رو بخرم، مثلا دنبال خط چش رنگیم و ببینم گیرم میاد یا نه، و یه لباس تو خونه یه قشنگ ببینم اونم گیرم میاد یا نه. بریم. شاید باورتون نشه اما بازم برق رفت. از بین این رنگ‌ها فقط 2 تا رو انتخاب کردم و رنگ‌های دیگر رو نداشتم. توی یه پاساژ یه کافه باز شده بود که خیلی وقت بود قرار بود بریم اما نمیشد. این بار رفتیم و ببینیم چطوریه. این هم از فضای کلی بازار، یه سبک حالت سنتی طور داره به نظرم. بعدش الان اومدیم یه کافه باز شده، ببینیم چطوره. ببرم نشونتون بدم. من میخواستم براتون ویدیو بگیرم اما برق تمام پاساژا رفت و نشد براتون ویدیو بگیرم و لحظه که دیگه من خریدامو انجام داده بودم برق اومد. حالا میرم خونه خریدامو بهتون نشون میدم. به پیشنهاد دوستم اسنک سفارش دادیم و خوشمزه بود.
تموم شد. الان دارم میرم خونه. وسیله‌هامو هم بهتون نشون بدم. خیلی دوستش دارم. خیلی بلندم، میخوام کوتاه‌ترش کنم. شد نشد؟ نظرم غلطی نشده. نمیتونم فکر کنم خرابش کردم. قبلی بهتر بود نه؟ نمیدونم. گلای خوشگلم رو خراب کرده. نه خوب شده، خیلی خوب شده. این بهتر، اینطوری بهتر شد. بچرخ نمیشه. سلام، شبتون بخیر. امروز سه‌شنبه است. اشتباه نکنم سه‌شنبه است. بعد اینکه امروز نشستم اتاقم رو تمیز کردم، به کارم رسیدم، یه ذره دیر بیدار شدم و جای خاصی هم نرفتم. کلا جایی نرفتم. اومدم خریدام بهتون نشون بدم. خودم خیلی سوخه شده. اولین چیزی که گرفتم یه ست لباس راحتی بود که خودم خیلی دوستش دارم. میدونه اینه، خیلی خوشگله، با شلوارشه. طرحش خیلی طرح قشنگیه. من توت فرنگی رو دوست داشتم بگیرم، اما چون توت فرنگیش یه رنگ زمینش سفید نبود، یعنی زمینی لباس سفید نبود، لیمویی بود، شیری بود، یه رنگ یه جوری بود، نمیدونم، من دوست نداشتم و همین اینو گرفتم. آیتم بعدی خط چش رنگی. خیلی دنبالش گشتم که پیدا کنم. آخرشم گفت که یه زرد دارم و یه نارنجیش خیلی قشنگه، همونجور تو فیلمم بهتون نشون دادم. برق میزنه، خیلی خوشگله. اینم من خط چش بلد نیستم بکشم، میخوام باید تمرین کنم. گفت 12 تا رنگ داره، اما برقا رفته بود و نشد که از انبار برم بیارن. اینم از این. یه دونه از این رژ لب مکیه گرفتم. اینم خیلی خودم دوستشون دارم، یعنی یه رنگ صورتی طور میده به لب و نمیدونم چرا امروز رژم اینقدر پر رنگ تو ویدیو افتاده. این رنگی نیست، خیلی کم رنگ داره. یه ژل ابرو گرفتم، از برند خاصی هم نیست، گفت که خیلی خوبه، منم گرفتم، گفتم امتحانش کنم. و یه مام داف، خیلی بوش خوبه، خیلی بوش خوبه، خیلی حتما اینو بکنید. هم بوش تند ملایمه، یعنی قشنگ به مشام میرسه اما اذیت کننده نیست. اینم خیلی دوست داشتم. فعلا همینا رو گرفتم. برای فردا قراره برم پارچه بگیرم که یه لباس خیلی ناز بدوزیم و بریم عکاسی انشاءالله. دیگه همین. گلام خیلی دوست دارم. الانم باید بشینم یه ذره کتاب بخونم. تصمیم گرفتم زبانم رو شروع کنم. آخرین باری که زبان میخوندم فکر کنم 5 سال پیش بود و دیگه همه چی یادم رفته و میخوام که شروعش کنم انشالله. اگه شما دوست دارین که با من بخونید، یه چالش میذاریم تو کامنت ها بگیم و با هم چالش میذاریم و شروع کنیم. نیاز نیست خیلی سخت شروع کنید، کافی روزی نیم ساعت تا 1 ساعت وقت بذاریم که بخوایم کم کم راه بیافتیم. شبش رفتم پارچه بگیرم و توی مسیر رعد و برق میزد و بارون اومد. خیلی حس عجیبی بود که توی تابستون بارون میومد. واقعا هوا خنک شده بود. سلام، روزتون بخیر. الان ساعت 4 نه
5:30. آره. و اینکه من یه قرار کاری دارم، بعد اونم میخوام بشینم هم زبان بخونم، هم یه ذره سناریو بنویسم برای تولید محتوا. بعد بیدار شدم یه ذره کارامو کردم و جلسه مشاوره‌مو رفتم و الان در خدمت شما رسیدم. فقط اینکه من هیچی نخوردم، نه صبحونه نه نهار. خیلی بده اینطوری. اینجا یه کافه باشگاه بانوانه، یعنی ترکیبی از باشگاه و کافه. خیلی جالب و باحاله و خیلی هم قشنگه، یعنی یه مدلیه که اولین بار من میبینم حقیقتا. اینجا باشگاه یوگاه و کسی که اینجا رو تأسیس کرده مربی یوگاه. از علاقه شدیدش به یوگا من اینجا رو باشگاه کرد. یعنی اول قصدش این بوده که اینجا فقط باشگاه باشه، اما بعد گفته که خب باید بذار باشگاه یوگا کنم که دیگرانم از این فضای پر از انرژی خوب لذت ببرن. و با یکی از دوستام کلی صحبت کردیم و بعدش هم نشستم سناریوهامو نوشتم و زبانمو خوندم. مرسی که ویدیوهامو تا آخر میبینید. هفته دیگه میبینمتون.